فعالیت بخشی از نیروگاه هسته‌ای فوکوشیما در ژاپن به دلیل آسیب دیدگی از زلزله و سونامی 20 اسفند سال گذشته به طور کامل متوقف شد. اکنون با وجود ادامه تشعشعات رادیواکتیو، این پرسش مطرح شده که آیا شرکت تپکو گرداننده این نیروگاه قادر خواهد بود مشکل تشعشعات اتمی را حل کند یا خیر. بر اساس گزارش ها یکی از کارگران حمل و نقل در اثر آلودگی به تشعشعات هسته‌ای موجود در این نیروگاه جان باخته است. اکنون شرکت تپکو تصمیم گرفته است این نیروگاه را با پوششی پلی استری بپوشاند تا تشعشعات هسته‌ای بیشتری از آن پراکنده نشود. ماه آینده پوشاندن راکتور شماره 1 این نیروگاه آغاز خواهد شد. در همین حال فعالان محیط زیست عضو گروه صلح سبز با بررسی جلبک‌های موجود در آب سواحل شرقی ژاپن دریافتند که این بخش به شدت به مواد رادیواکتیو آلوده شده است. برخی از جلبک‌های این منطقه خوراکی هستند.